بیس خیلی خوب داشته باشین که گرما رو تو بدنتون نگه داره و حتما زیرش یه تیشرت یا یه پیراهن خوب بپوشین و این یه شلوار اسکی یا یه شلوار خیلی گرم. حتما یه لباس خوبی، حالا اینکه من دارم میگم حتما منظورم رنگ و مدلش نیست، منظورم همشون توی بحث جنسه. پلیور نگفتم، یه پلیور خیلی خوب داشته باشین که حتما میتونین روی لباساتون بپوشین و حتما یه کاپشن خیلی قوی و خوب همراه خودتون بیارید که سرما نزنه. بچه یه چیز جالبه که بدونین اینه که همین الان که من دارم این ویدیو رو میگیرم هوای بیرون -3 درجه. امروز روز خوبشه. کلاه خیلی خوب، من یه داغ کلاه خیلی خوب پله واسم خریده، تو ترکیه هم هست. یه کلاه خیلی خوب داشته باشین، یه گوشگیر، درست میاد شو؟ بله گوشگیر. آره اینو با خودتون داشته باشین. این واسه بستن کمر و پهلوتون اگر آدمی هستین که احساس میکنین که سرما میتونه آسیب بزنه که تقریبا به همه میزنه، حتما یه همچین چیزی همراه خودتون بیارین. این خیلی میتونه کمکتون بکنه. این کلاها که میتونین برای که زیر سرتون کنید که باز کمکتون بکنه که سرما اذیتتون نکنه، چون شما حد فاصله بین جاهایی که تو روز تردد میکنین هم ساعتی هستش که تو اتوبوس میمونین، اگر دوست دارین استراحت بکنین پشت گردنی ها میتونه بهتون خیلی کمک بکنه. خیلی میتونه مثمر ثمر باشه برای شبایی که شما میرین رصد کردن شفق قطبی. چون ساعتهای زیادی رو شما باید توی فضاهای باز بدون هیچ گونه آلودگی صوتی و نوری بگذرون. وسایل الکترونیکی یه توضیح بدم. شما یادتون باشه که حتما موبایلاتون یا دوربیناتون شارژ داشته باشه. حتما یه پاوربانک خیلی خوب همراه خودتون بیارین، سیمان شارژر به تعدد بیارین، شارژر با خودتون بیارین. علت اینکه توضیح ها میدم به خاطر اینکه توی سرما بدتر از گرماست، یعنی باتری شما به سرعت قدرتش میخوابه و میتونه گوشی شما یا دوربین شما خاموش بشه. اینکه حتما یه پاور بانک خیلی خوب و یه سری شارژر همراه خودتون داشته باشید. پریزاشون همشون همون پریزای 220 که ما تو تهران استفاده میکنیم، خیلی پریزاشون با ما فرق نمیکنه. یه وسیله خیلی مهمه، ولتاژ برقشون 220، پریزاشون همون دو شاخه هاست در واقع. آره دیگه، چون بعضی جاها دو شاخه هست، بعضی جا ولتاژش 220 ولی پریزا 3 شاخه است. این عین خود ماست. این ترازوی دیجیتال که اینجوری باز میشه و بسته میشه برای وزن کردن چمدوناتون که اگه نگرانین زمانی اضافه بار نخورید. مثلا خودش هم روش نوشته دیگه، اینا پتوهای نجاتن. ببینید الان پوشش خود من اگه ببینین من حتما یه بوت خیلی خوب بپوشین یا کفش که پاتون خیس. و اگر این ویدیو براتون مفید بوده لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید